سوال بعدی که پرسیده شده از مجموعه ما، چرا رنگ شعله مشعل همانند شعله‌های گاز، حالا یا بخاری یا حالا بعضا شومینه، زرد، نارنجی و هر رنگی غیر از آبی نمیسوزه؟ در مورد مشعل این توضیح میتونم خدمتتون عرض کنم. اگر رنگ شعله مشعل به هر دلیلی آبی نسوزه، قطعا ایراد داره. اما اینکه اگه بگیم 100% باید آبی بسوزه، نه، چون شما یه دمنده دارید اینجا و هوا رو میدمه داخل دیگ، یعنی یه اکسیژن، یه باد داخل دیگ داره میاد، حکم اینو داره که انگار به شعله یه هوایی داره میدمه. بخاطر هیچ موقع رنگش 100% آبی یا به رنگ آبی نمیتونه باشه. اما دلیلی که میتونه بیشتر متمایلش کنه به آبی رنگ فقط و فقط فشار گاز ورودیتون میتونه باشه و نسبت هوا و گازتون. با این ترکیب، البته اینم ناگفته نمونه، بعضی مشعل‌های ایرانی وجود دارن که با حتی ترکیب مناسب گاز و هوا، به علت ناخالصی که در گاز وجود داره نمیاد به رنگ آبی، یعنی تمایلی ندارن، بیشتر به همون رنگ نارنجی یا زرد. معیار ما رنگ نیست در مورد مشعل گازی. معیار ما خامسوزی مشعل یا همون تولید مونوکسید کربن و اینکه در محدوده موتورخونه احساس آبریزش برای چشم یا سردرد، سرگیجه، وقتی 5 دقیقه 10 دقیقه که وای میستیم، 5 دقیقه 10 دقیقه راحت بتونیم اونجا باشیم، یعنی نه سردرد بگیریم نه چشم آبریزش چشم داشته باشیم. این معیار برای مشعل. ولی در مورد وسایل گازسوز خانگی، خب اون یه بحث دیگه است که باید با متخصص خودش در میون بذارید. حالا من حتی رنگ این شعله مشعل هم میتونم به شما نشون بدم. من الان اینجا حدود 10 دقیقه است دارم کار فعالیت میکنم و رنگ شعله‌مونم زرد یا نارنجیه. اگر دوست دارید یه لحظه گرفت، این هم هستی. من در خدمت.